بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عزیزای دلم، حال دلتون چطوره؟ خیلی خوش برگشتید به کانال یوتیوب رخ. من رخسارم و قراره که آینده نزدیک شما رو امروز با هم بررسی بکنیم. ببینیم که در چند روز آینده برای شما عزیزان چه اتفاقاتی قرار هست که رقم بخوره. این اتفاقات رو قراره با این سه دسته کارت از نظر خانوادگی، از نظر کاری و از نظر احساسی با هم بررسی کنیم. و بچه‌ها این فال رو قراره که خیلی عمومی انجام بدیم، یعنی جوری نیستش که بخوام برای متولدین هر ماه یا هر عنصر بررسی انجام بدم. نه، به صورت عمومی اتفاقات رو با هم بررسی میکنیم. پس اتفاقاتی که به صورت کلی و حتی روی شرایط خانوادگیتون هست با این کارت ها، روی شرایط کاری و مالی و حالا اهدافتون با این کارت ها قرار بررسی کنیم و مسائل احساسی رو هم روی این دسته قرار نیت کنیم. لطفا نیت بکنید، انرژی بذارید در رابطه با شرایط کلی زندگی و خانوادگی، شرایط کاری، اهداف و شرایط احساسیتون. همونطوری که به هر دسته اشاره کردم نیتتون رو روی اون دسته متمرکز کنید و بریم که بررسی رو داشته باشیم. اول از همه از شرایط کلی و خانوادگی شروع میکنیم به بررسی کردن. من کارت ها رو شروع می کنم به بر زدن و شما عزیزان نیت بکنید روی اون مسئله‌ای که توی ذهنتون هست. خب ابتدا ببینیم به صورت کلی و به خصوص از نظر خانوادگی چه مسائلی قراره که در زندگی شما روی آینده نزدیک اتفاق بیفته. کارت ها رو توی دسته های ستایی، 2 تا دسته ستایی برای هر دسته میکشیم و بررسی رو با هم خواهیم داشت. دسته اول و دسته دوم. و اما چیزی که روی این دسته برای شما دارم میبینم بچه ها، توی خانوادهتون چه کسی نانآوره؟ شما یا همسرتون یا پدرتون، مادرتون، برادرتون، خواهرتون، نمیدونم. اون کسی که نانآوره، اصلا ممکنه اگر شما متأهل باشید ممکنه هم شما نانآور باشید و هم همسرتون، نمیدونم. اون کسی که توی خانواده شما نانآور هست میبینم که توی آینده نزدیک از نظر مالی یک رشد و یک پیشرفت رو خواهد داشت و این موضوع خیلی شما رو خوشحال میکنه. از نظر مالی انگار در واقع دست و بالتون پر میشه و قدرت ریسکتون بالاتر میره. ممکنه تصمیم بگیرید برای اجرای یک پروژه جدید، برای اینکه یک کار جدید را بندازید. در هر حال دارم میبینم از نظر مالی یه مقدار دست و بالتون بازتر میشه و آرامش بیشتری رو میبینم که در زندگی شما حاکم خواهد بود. و برای خیلی از شما اگر سفر کرده ای دارید میبینم که این شخص به سمت شما برمیگرده. این سفر کرده حالا میتونه کسی باشه که در یک شهر دیگه است یا اگر منتظر خبری از کسی یا جایی هستید میبینم این خبر به سمت شما روانه خواهد شد. برای یه تعدادی از شما بچه که دارید روی یک مسئله مدت هاست دارید تلاش میکنید، وقت میذارید و حتی به خصوص اگر این مسئله مربوط به یک درگیریه، خب انگار مثلا با فامیلاتون یه مدت چپ افتادید یا مثلا نمیدونم با یه کسی انگار دعوایی چیزی دارید، حتی این مسئله میتونه قانونی باشه، نمیدونم، پیروزی دارم میبینم و افرادی که این وسط دارن کارشکنی میکنن، آدمهایی که دارن خلل ایجاد میکنن دستشون برای شما رو میشه و شما متوجه ذات واقعی این افراد میشید. پس بهتره که یه مقدار توی نوع برخوردهایی که با اونها خواهی داشت تجدید نظر بکنید و یه مقدار نسبت بهشون سفت و سخت‌تر رفتار کنید تا اونها هم حساب کار دستشون بیاد. در هر حال برای شما دارم پیروزی میبینم. شخصی که میتونه متولد عنصر خاک یعنی اردیبهشت، شهریور یا دی‌ماه و یا متولد عنصر آتش باشه، یعنی فروردین، مرداد یا آذر ماه. ایشون یک آقا هستش که میبینم برای شما کاری انجام میده یا حمایتی رو از شما خواهد داشت که این موضوع باعث میشه یه جایی احساس غرور بکنید و یه جایی پشتتون گرم بشه، یه کاری براتون را بیفته و میبینم که مسیر رسیدن به اهدافتون براتون هموارتر میشه. برای خیلی از شما دارم میبینم با کسی که همخونتون هست و مدتیه که باهاش توی قهر و کدورت هستید میبینم شرایط آشتی فراهم میشه و یک نفر
شما رو داره با هم آشتی میده. یعنی یک نفر ممکنه واسطه بشه که شما رو با هم آشتی بده و این خیلی براتون خوب افتاده. برای شما عزیزان پیشنهاد از جانب کراش افتاده. اگر روی شخصی کراش هستید، می‌بینم که این شخص به شما پیشنهاد رابطه عاطفی میده. این آدم کسی هستش که مدت‌هاست انگار روی شما زومه و خودش هم به شما علاقه داره. این رابطه با کراش میتونه سرانجام خوبی داشته باشه به شرطی که با سیاست پیش برید. برای یه تعدادی از شما بچه‌ها دارم سفر می‌بینم. سفر خوشایندی هست. حتی تعدادی از شما میتونید این سفر رو با شخص عاطفیتون برید یا با همسرتون برید، کسی که خیلی دوستش دارید. می‌بینم این سفر براتون خوشایند خواهد بود. دوستان عزیزی که نیت روی ازدواج و خواستگاری دارید، دارم می‌بینم که روی یک وعده نزدیک برای شما صحبت خواستگاری میشه، صحبت ازدواج میشه. و شخصی هم که قرار مسیر خواستگاری ازدواج رو با این شخص داشته باشید، بسیار شخصیت خوب و مثبتی هست. آدمی که خیلی سرخوشه، اهل به در واقع صحبت و بگو بخنده و شما با این آدم انگار پیر نمیشید و شرایط خیلی خوبی رو من دارم میبینم که براتون پیش میاد. برای تعدادی از شما دارم میبینم که شراکت دارید با شخصی که همجنس خودتون هست و این شراکت کاری و مالی میتونه برای شما نتیجه بخش باشه، اما به زمان. یعنی خیلی زود ممکنه به نتیجه نرسه، یه مقدار کارتون خاکخوری داره، اما در نهایت شما موفقیت رو خواهی داشت. یک شخصی که مغروره، یه آدمی که شما فکرش رو هم نمی‌کنید، ممکنه یه ابراز علاقه از جانبش داشته باشید یا متوجه بشید که یعنی یه جایی انگار یه چراغ سبزی به شما میده و شما متوجه حس و علاقه قلبی ایشون نسبت به خودتون میشید که این مسئله یه مقداری ممکنه باعث تعجبتون بشه. اما بریم ببینیم در مسیر شرایط کاری و مسائلی که در واقع مربوط به اهدافتون هست، ببینید چه چیزی افتاده. اونچه که روش نیت دارید. توی 2 دسته ستایی کارت‌ها رو میچینیم و تفسیر رو خواهیم داشت. خب مسئله‌ای که بچه‌ها من اینجا دارم میبینم، یه تعدادی از شما روی شرایط کاری و مالی خودتون خیلی نگرانید، استرس بیش از اندازه دارید و این موضوع باعث شده که کلاً انرژی برای ادامه نداشته باشید. فوکوس کردید روی ناکامی‌هایی که داشتید و روی شکست‌هایی که براتون اتفاق افتاده. این مسئله اصلا درست نیست. باید که کارتون رو ادامه بدید، چون شما در یک قدمی موفقیت هستید و تا 2 وعده زمانی آینده مسیر موفقیت براتون هموار میشه و این فقط نیازمند اینه که شما بلند شده که قدم دیگر رو بردارید. خیلی به گذشته و ناکامی‌هاتون فکر نکنید. تعدادی از شما به خاطر شرایط مالی سختی که دارید یا شرایط کاری که یه مقدار براتون به هم ریخته، احساس میکنید که دارید عشق زندگیتون رو از دست میدید یا احساس میکنید که خانواده‌تون خدایی نکرده به خاطر مشکلات مالی داره یه جورایی از هم دور میشه و از هم میپاشه، ولی این اتفاق نمیفته و تمام اینها نیازمند این هستش که شما یک همتی داشته باشید و نشون بدید که به فکر زندگیتون هستید. اینکه شما بشینید و قصه بخورید یا یه جورایی حالا به خاطر شرایطی که وجود داره بخواید کناره‌گیری بکنید یا هیچ تلاشی نکنید، این باعث میشه شرایط براتون حادتر بشه. بنابراین بهتره که نشون بدید که زندگیتون براتون مهمه و یه کاری رو شروع بکنید. برای خیلی از شما عزیزان دارم میبینم توی یک شراکتی که داشتید و توی اون شراکت شکست خوردید یا براتون به نتیجه نرسیده و خیلیاتون قصه میخورید و میگید که مثلا سرمایه‌ام به باد رفت یا نمیدونم حیف اون پولی که من با فلانی شریک شدم. خیلی حتی ممکنه بعضی وقتها قصه بخورید و حتی خودتون رو لعن و نفرین هم بکنید و حتی به اون کسی که شریک شما هست ممکنه بدبین بشید. ولی خود اون شخص هم به اندازه شما ناراحته، شرایط برای شما رو به بهبود میره، اما شما نیازمند این هستید که مقدار مثبت نگرتر باشید و دیدگاه خودتون رو تغییر بدید. خیلی از شما بچه‌ها با خودتون دارید میگید که مثلا توی این شراکت من خیلی سر بودم یا من بهتر میتونستم این پول رو یا این سرمایه رو مدیریت بکنم، ولی فلانی خودش رو همه کاره دونست و مثلا این پول رو این سرمایه رو از من گرفت و فلان کار رو انجام داد. این غرور شما بچه‌ها اصلا درست نیست، در حالی که خود اون شخصی هم که حالا به عنوان شریک شما هست اونم چیزی کم نذاشته و همه تلاش خودش رو داشته، اما شما یه مقدار به خودتون مغرور هستید و این غرور شما خیلی وقتها انرژی
منفی رو به این شراکت وارد میکنه و باعث میشه این کار رونق نگیره، چون شما یه جوری مغرور هستید که باعث میشه اون پول شما یا اون سرمایه شما برکت لازم رو نداشته باشه. پس یه مقدار دلتون رو صاف کنید و با نیت صاف جلو برید. برای تعدادی از شما بچه‌ها دارم میبینم در اوج ناباوری رسیدن به یک آرزو یا تحقق یکی از اهدافتون براتون اتفاق میفته. ممکنه توی یک مصاحبه قبول بشید، ممکنه که یک پولی به یک باره به دستتون برسه یا مثلا یه جایی پذیرفته بشید که حتی فکرش رو هم نمی کردید. اشک ریختن از سر خوشحالی رو دارم براتون میبینم و میبینم که بعد از این یه سری اهدافی که دور دستتر هستش، اهداف بلند مدت دیگه ای رو ممکنه پایه‌ریزی بکنید که خیلی براتون خوبه و فقط اینکه اگر میخواید اهدافی رو برنامه‌ریزی بکنید تمام چالش‌هاش رو در نظر بگیرید. طوری نباشه که فقط نکات مثبت رو در نظر بگیرید و یک باره بیفتید توی راه و یه جایی متوجه شرایط نابسامان بشید و دوباره جا بزنید. نه، متوجه باشید که سر راه هدفی که دارید پیش میرید چه خطرهایی و چه ریسک‌هایی ممکنه وجود داشته باشه تا کم نیارید. و در نهایت برای شما موفقیت داره دیده میشه. روی شرایط کاری و مالیتون، اگر که در واقع دارید جایی کار میکنید، کسی که در محیط کار برای شما مشکلاتی رو ایجاد کرده از شما عذرخواهی میکنه، یا اگر با کسی در محیط کار یا تحصیلتون قهرید و یه جورایی چشم دیدن همدیگر رو ندارید، این شرایط آشتی براتون ایجاد میشه و کدورت‌ها از بین میره. برای خیلی از شما دارم ارتقای سمت میبینم، انگار یه جوری که یه جایی از شما تقدیر و تشکر بشه و حتی جایگاه و صندلی شغلیتون در واقع بخواد که تغییر بکنه. این مسئله باعث میشه خیلیا حسود بشن، خیلیا نسبت به شما حسادت رو شروع بکنن، چون چشم دیدن موفقیت شما رو ندارن. بهتره که آگاهانه پیش برید و همین که متوجه باشید چه کسانی در کنار شما به شما حسادت دارن کافیه، چون این خودش باعث میشه خیلی جاها حواستون جمع باشه و پاتون رو کج نذارید و نقطه ضعف دست کسی ندید. برای شما عزیزان دارم رقیب میبینم در مسیر کاری یا تحصیلیتون، اما بچه شانس با شماست. اون کسایی که نسبت به شما رقابت یا حسادت دارن موفقیت براشون اتفاق نمیفته، چون اونها انقدر در واقع درگیر رقابت با شما هستن که خیلی وقتها توی مسیر انگار با خودشون تلاقی میکنن و خیلی وقتها با خودشون درگیر میشن، مثل اینکه مثلا هر دوشون برای اینکه شما رو از اون مسندی که هستید کنار بذارن یا مثلا بخوان هر دوشون تلاش بکنن، هر کدوم به جای خودشا بخواد تلاش کنه که یه جورایی شرایط شما رو به خطر بندازه، ولی میبینم دست خودشون رو میشه و این آدم ها یه جایی با خودشون درگیر میشن، مثل این که مثلا چند نفر بخوان دشمن شما باشن، هر کدوم به طریقی بخوان به شما ضربه بزنه، ولی در نهایت با هم درگیر میشن و این وسط شمایید که جون سالم به در میبرید و مطمئن باشید که دست خدا همراه شما هست. پس اگر دارید که با نیت صاف جلو میرید، مطمئن باشید همه کسایی که برای شما دارن یه جورایی سنگ اندازی میکنن در مسیر کاری تحصیلیتون به جایی حسادتشون نمیرسه و این شما هستید که پیروز خواهی شد. پس نگران نباشید، اما یه مقداری حواستون رو جمع کنید و نسبت به آدم‌هایی که حسادت دارن آگاه باشید. همین که اونها رو بشناسید خودش خیلی خوبه و محتاطانه در مقابلشون برخورد کنید. اما در رابطه با شرایط احساسیتون ببینیم در آینده نزدیک چه اتفاقاتی برای شما قراره که رخ بده. خب کارت ها رو بکشیم. خب ببینید بچه ها، اولین مسئله دارم میبینم که برای تعدادی از شما ممکنه یه حالت دعوا ایجاد بشه با شخص عاطفیتون یا با همسرتون. این مسئله رو مدیریت کنید و جایی که احساس کردید اگر حرفی بزنید یا کاری بکنید شرایط ممکنه بحرانی بشه، بهتر سکوت رو انتخاب بکنید تا شرایطتون رو به سمت آرامش بره. اما اگر که شما با شخص عاطفیتون توی کات، کدورت یا حتی توی بلاکی هستید، من میبینم که شخص عاطفیتون خودش شما رو از این بلاکی در میاره و شروع ارتباط مجدد رو با شخص عاطفیتون خواهی داشت. برای خیلی از شما دارم میبینم که
بعد از یک شکست عاطفی خیلی شدیدی که داشتید وارد شدن به یک رابطه‌ای که براتون معجزه آساست و انگار آدمی میاد توی زندگیتون که زمین تا آسمون با آدم قبلی زندگیتون فرق داره و این آدم شخصیه که این آدم جدیده، آدمیه که تمام زخم‌های روحی و روانی که اکستون در وجود شما ایجاد کرده رو براتون از بین میبره. برای خیلی‌هاتون بچه‌ها ممکنه که حالتی از لج و لجبازی داشته باشید با شخص مقابلتون. این کار اصلا درست نیست، چون رابطه شما رو ممکنه یه مقداری به تنگنا ببره و آرامش رو از ذهنتون دور بکنه. پس حواستون باشه لج و لجبازی نکنید. اگر شما از اون دست افرادی هستید که میدونید شخص عاطفی شما یا همسر شما دست به زن داره یا میدونید که رفتارهاش نسبت به شما خیلی تهاجمی تره، بهتره باش در نیفتید و بهتره که شرایط رو ایجاد نکنید که مجبور بشید تو روش وایسید. به خصوص اگر که شخص عاطفیتون یا همسرتون کسی که دست بزن داره، حواستون باشه بچه‌ها خیلی باش دعوا نکنید و درگیری ایجاد نکنید. و بچه‌ها اگر شما کسی هستید که خانواده شما از رابطه عاطفی شما باخبر نیستن یا اینکه باخبرن ولی شما رو محدود کردن و اجازه نمیدن که شما با شخص عاطفیتون دیدار داشته باشید یا مثلا رابطتون به روال قبلی ادامه داشته باشه، یه مقداری باید دقت داشته باشید، چون ممکنه که یکی از اطرافیان شما رو ببینه، حالا در حین ملاقات با شخص عاطفیتون یا متوجه بشه که شما با شخص عاطفیتون توی ارتباط هستید، به خصوص اگر خانواده متعصبی دارید. خیلی مراقب باشید روی این مسئله، چون ممکنه باعث ناراحتیتون بشه. دوستان عزیزی که همسرشون دست به زن داره و دارای فرزند هستن، به خاطر فرزند خودتون هم که شده بهتره توی در واقع زندگی زناشوییتون خیلی سر به سر همسرتون نذارید. درسته که شما خیلی احساس میکنید این آدم بعضی جاها در واقع تند میره، ولی اگر میتونید خب باش بسازید. اگر نمیتونید بسازید و خسته شدید، بهتر از یه نفر دیگه کمک بگیرید، از یه بزرگتری یا از راه قانونی کسی. اگر که حالا میخواید این زندگی پابرجا بمونه، سعی کنید که مشکلات رو حل بکنید، اما اگر که نه، بالاخره از راهش باید وارد بشید. ولی اینکه یک تنه بخواید در مقابل همسرتون بایستید خیلی کار درستی نیست، چون ممکنه که در واقع رفتارهایی داشته باشه که علاوه بر شما فرزندتون هم از نظر روحی ممکنه کاسیب‌های بدی ببینه. بنابراین حتما روی این مسئله دقت داشته باشید. برای یه تعدادی از شما بچه‌ها می‌بینم که شخص عاطفی شما علیرغم علاقه‌ای که به شما داره ممکنه حرفی به شما بزنه به غیر عمد، حرفی به شما بزنه که شما رو ناراحت بکنه، ولی خب مطمئن باشید که غیر عمده و دوباره خودش برای عذرخواهی به سمت شما خواهد اومد. برای تعدادی از شما بچه‌ها دارم می‌بینم افرادی دنبال این هستن که از ارتباط شما یا از زندگی شما سر در بیارن. بهتره آمار به کسی ندید. ممکنه یه سری افراد خودشون رو در لباس دوست جا بزنن و دنبال این باشن که سری اطلاعاتی رو از شما یا از همسرتون بگیرن. حواستون باشه لطفاً. و به خصوص در واقع بچه حواستون روی مسئله باشه، اونم این که اسم مادر و پدر خودتون رو و همچنین شخص عاطفیتون یا همسرتون رو به کسی ندید، چون متاسفانه این روزها مسائل دعایی خیلی زیاد شده. ممکنه کسی یا کسانی باشن که به دنبال این باشن که از شما اطلاعاتی رو کسب بکنن یا اینکه توی محیط زندگی شما، توی رابطه شما بخوان رفت و آمد بکنن و بعدش متوجه بشید که برای شما مشکلاتی ایجاد شده که ناشی از مسائل ماورایی دعایی هستش. بنابراین حواستون باشه با کی رفت آمد میکنید و حواستون باشه که اطلاعات شخصیتون رو به هیچ کس ندید و درباره رابطتون، به خصوص درباره اتفاقات خوب رابطتون، با کسی صحبت نکنید، چون ممکنه حسادت ها برانگیخته بشه و این موضوع چیز خوبی نیست. اگر همسرتون، اگر پارتنرتون براتون کادو میگیره، خیلی با شما مهربون، اگر زندگیتون خیلی گل و بلبلی، اینو نکنید تو چش بقیه. اگر میدونید مثلا شما ممکنه حسادت‌های اطرافتون باشه، بهتره که خوشی‌های خودتون رو دربارش صحبت نکنید. اگر با شخص عاطفیتون قهر هستید، این آدم به سمت شما برمیگرده. این هم از آینده نزدیک و اتفاقاتی که قراره براتون رقم بخوره. برای همتون بهترین ها رو آرزو میکنم. ممنون که تا به لحظه همراه من بودید. منتظر لایک ها و نظرات زیباتون هستم. تا یک فال دیگه، خدا نگهدار.